من این چت رو کوچیکش کنم. خب من الیاس احمدی هستم، از سال حدود 1384 تو حوزه فروش، بازرگانی، مارکتینگ، برندسازی، تبلیغات شروع به کار کردم. حوزه تحصیلی من آیتی و گرافیک دیزاین و ام بی ای گرایش استراتژی بوده و در حال حاضر علاوه بر این که سال 96 وارد گروه اینترنتی اسنپ شدم و با من سرپرست مارکتینگ و برندینگ منطقه شرق و شمال کشور فعالیت شروع کردم و تجربه عالی و درجه یکی هم بوده برام. در حال حاضر پاچیرا استودیو و پاچیرا آکادمی رو هم بنیان گذارش هستم که در کانادا و عمان فعالیت داره. با برادرم همکاری میکنیم تو این حوزه و توی ایران هم آکادمی الیاس احمدی رو معرفی میکنیم به واسطه اینکه این برندی که گفتم رو خارج از ایران داریم فعال میکنیم. داخل ایران به اسم شخصی خودم هست و عرضم به حضور شما که دیگه من چون ابتدای وبینار لینک دادم و پیج بایوگرافی خودم رو وبسایتم شیر کردم، دیگه الان چیز نمی کنم، خیلی جزئی همه این سوابق رو نمیگم، ولی خب دیگه بوده تو تمام این سالا با مجموعه تو امریکا، توی کاراکاس ونزوئلا، مجموعه توی ارزم به حضورتون کانادا، جای مختلف همکاری داشتیم و تجربه خیلی خوبی و خیلی متنوعی رو تو این سالا به دست آوردم تو حوزه مارکتینگ و برندسازی. الان هم یک برند حوزه غذایی رو هم خودمون داریم توسعه میدیم، علاوه بر حوزه مارکتینگ یک برند محصولات غذایی که حالا اون رو هم رو نمایش میکنیم ان شاءالله براتون. رو پیج اینستاگرام من اگه باشین میتونین بعداً این فعالیتامون هم ببینین. و خب دیگه حوزه آموزش رو هم 2-3 سالی از شروع کردیم. البته اسمش من آموزش نمیذارم، انتقال تجربه است. واقعا خیلی بیشتر دوست دارم این عنوان رو داشته باشه و برنامه‌های مختلفی رو رفتیم جلو و همکاری با مجموعه شنبه رو داشتیم، طراحی هویت برند گروه ایمن موج رو داشتیم که در ایران و عمان شرکت دانش بنیان هستن فعالیت میکنن و عرضم این لوگوش رو هم حتی خودم طراحی کردم و دیگه برنامه‌های مشاوره مختلفی تو بحث حالا رسانه بوده، تو بحث ریبرندینگ بوده، برنامه مختلفی رو پیش بردیم و خب خود حضور توی تیم اسنپ برای من دانشگاهی بوده واقعا و خاطرات بسیار ارزشمند و خوبی رو داشته. حوزه ریبرندینگش، معرفی سوپر اپلیکیشن اسنپ، ریبرندینگ زیر برندهای مختلف و همکاری با مدیران عامل و سی او های مختلف اسنپ، آقای شاهکار، آقای جوبنل، آقای خلج بزرگوار که هر کدوم ارتباط و مصاحبت با هر کدوم برای من باعث افتخاره و اینکه تونستیم بالاخره تجربه های خوبی رو خلق بکنیم. کمپین 360 درجه زیادی هم رفتیم سطح کشور که حالا دوستان همه دیدن و دیگه من در مورد جزئیاتش صحبت نمی‌کنم. تا آخر رویدادم اگه با همون باشین یه هدیه‌ای رو در نظر گرفتیم که تقدیم می‌کنیم و اعلامش می‌کنم. خانم آیدا رضاخانی نوشتن متخصص تغذیه هستن از تهران، بسیار عالی. حالا میگم چرا این پرسونال برندینگ برای متخصصین حوزه‌های مختلف که غیر کسب و کاری و غیر حالا دیجیتالی و استارتاپی هستن هم بسیار کاربردیه و اصلا حیاتیه. موژان ملکی نوشتن که سوشال مدیا استراتژیست، بسیار عالی، تهران، عالی عالی، خیلی هم خوب. تقریبا از شاخه‌ها و رشته‌های مختلف داریم تو این برنامه و خیلی هم خوشحالیم که در خدمتتون هستیم. خب مثلا بگیم برند چیه؟ چی تو ذهنتون میاد وقتی ازتون سوال میشه که برند چیست و یک تعریف کوچیکی از شما مثلا بخوان که برند رو تعریف کنین، چی میاد تو ذهنتون؟ بنویسین برای من لطفاً. میخوام ببینم برند چیست رو چجوری تعریف میکنید که قطعاً دوستان بالاخره با برند رو سر و کار دارین دیگه، یعنی حالا چه اونایی که مستقیم تو حوزه کسب و کار هستین، چه اونایی که شخصی دارین استفاده میکنین از برندهای مختلف، تعاریف رو قطعاً دارین.
موژان ملکی نوشتن سوشال مدیا، معرفیشون بود مذکور بود پایین‌تر. آقای امیندین نوشتن نمادی از هویت کسب و کار. نمادی از هویت کسب و کار. دیگه چی؟ آیه آقا جانی نوشتن جایگاه، هویت و نام مشخص. بسیار خوب. بگین دوستان، همه میخوام بنویسین تونتونا، پای سیستم باشین خواهشن، از دور گوش ندین لطفا. کلاس رو به رسمیت بشماریم و کنار هم دیگه یه تایمی رو متمرکز با هم یاد بگیریم و مرور کنیم یادداشت‌ها، این چیزایی که بلدیم. آقای شمابادی نوشتن کل برداشت ذهنی مخاطب از مجموع اسم و عملکرد و غیره یک بیزینس یا شخص با شنیدن نام اون مجموعه. اینم خوبه. بله. دیگه چی؟ من منتظرم بنویسینا. گفتم واکنش‌ها لطفاً سریع، تعامل سریع و متمرکز باشه انشالله. خب مثل که دوستان دیگه الان آقای حامد آها را اگه درست بخونم نوشتن که ویژگی های متمایز کننده منظور بوده. بله. موژان ملکی برند یعنی چیزی که دیگران در مورد شما میگن و در مورد محصول و خدمات شما. اینم خوبه. خانم آیدا رضاخانی هر چیزی که بدون حرف زدن از تو به بقیه منتقل بشه. اینم قشنگه. خیلی هم خوب. همه تعاریف قشنگ و درست و خوب و زیبا. بریم ببینیم دیگه چیا میتونه باشه برند. با هم باز تعریف میکنیم مفهوم برند و، چون برند شخصی و برند شرکتی یا برند بیزینسی یک هم پوشانی های عمومی داره که به معنای به نوعی یه تعریف عمومی داره عملاً که لازمه که یک باز تعریفی روش بکنیم وقتی میخوایم واردش بشیم. برند تصویری از یک محصول، خدمت، فرد، ایده، بیزینس، یک منطقه جغرافیایی، یک کشور، یک شهر که با تمام معانی، با تمام تعاریف اولیه، با تمام احساسها، با تمامی تجربه هایی که به کاربرانش یا اون شهروندای اون اقلیم خودش میده تعریف میشه. برند فقط لوگو نیست، برند فقط رنگ نیست، برند فقط فونت نیست، برند سایت نیست، برند اینستاگرام نیست. برند عملاً هویت شماست، برند عملاً هویت خدمات شما، کسب و کار شما و تمام اون چیزاییه که شما رو از رقبا متمایز میکنه که یکی از دوستان به اون نقاط تمایز اشاره کرده بودن. برند یک دلیل انتخاب برای مخاطبه. برند اون چیزیه که آدما به واسطه اون، با قلاب اون دست به اعتماد و انتخاب میزنن و عملا روی ذهن افراد، رو دل افراد اثر میذاره برند و یک جایگاه ایجاد میکنه و با تشکیل پارامترها و دلایل اعتماد و یکپارچگی تو ذهن افراد فرد رو میبره به سمت اینکه شما رو چجوری به یاد بیاره و چطوری توی اون لحظه های حساس، اون جاهایی که نیاز به کمک شما داره، شما بیاین تو لایه های بالایی ذهنش، تاپ آف د مایندش قرار بگیرین، تو بالاترین لایه های ذهنش قرار بگیرین و انتخاب بشین. عملا این روزا انتخاب زیاده، توجه افراد بسیار کمه و اعتماد هم سخت شکل میگیره. پس ما نیاز داریم برند بسازیم برای بیزینسمون، برند بسازیم برای شخص خودمون، برای انگار هویت شخصی خودمون، چون نیاز داریم به متمایز شدن، نیاز داریم به گرفتن توجه و اون اندک توجهی که افراد دارن و در غیر این صورت گم میشیم و محو میشیم بین هزاران انتخابی که افراد میتونن داشته باشن.
و در نهایت اینم در نظر داشته باشیم که هر چی ارائه دهنده و بالاخره پروموشن های مختلف بیشتر و بیشتر بشه، اعتماد افراد سخت میشه، چون بالاخره پیام زیاد دریافت میکنن، پیشنهادهای زیادی بهشون میرسه و در این حال ما نیاز داریم که همیشه تو هر شرایطی که هستیم به نوعی بشیم اون نقطه تمایز و اون فرد متمایز تو حوزه فعالیت و بیزینس و کسب و کار خودمون. ما تمام این فعالیتمون تو حوزه برندسازی برای اینه که یک سفری ایجاد کنیم که افراد وقتی توی نقطه مبدأ با ما همراه میشن یک تجربه ای رو به دست بیارن که وقتی توی سفر مشتری با ما جلو میان و این ارتباط یک ارتباط مستمر و پخته‌ای میشه، ازشون بتونیم افرادی بسازیم که بهشون میگیم raving fan customers، مشتریای دو آتیشه، مشتری هوادار، اونایی که قررش میکنن، جار و جنجال میکنن و یه جورایی همه جا دنبالمان، مثل اونایی که دیدین دیگه مثلا برای محصولات اپل صف میکشن یا برای که مثلا تو سخنرانی یک نفری شرکت بکنن نوبت میگیرن، رزرو میکنن خیلی سریعتر و این افراد یک شکل و شمایلی داره که دوست داریم بدونیم مثلا شاید چجوری تو تصویری بخوایم تو ذهنمون از این افراد ایجاد بکنیم، دنبال یک تصویر باشیم که شاید این تصویر خوبی باشه. افرادی که قررش میکنن، فریاد میزنن، مثل اینایی که طرفدار سامسونگ و اپلن، با هم کلکل میکنن که سامسونگ اندروید بهتره، سامسونگ بهتره، نمیدونم آی او اس بهتره و یه جورایی حاضرن وقتشون، انرژیشون و ذهنشون رو درگیر برند ما بکنن برای اینکه از ما حمایت کنن، برای اینکه طرفداری ما رو انجام بدن و عملاً هواداری میکنن و هر جا میرن میشینن از ما میگن، تعریف میکنن، تمجید میکنن، تجربه به نوعی استفاده از محصولات یا خدمات ما رو به دیگران میگن و شاید یه جاهای عیب و ایرادایی هم داشته باشیم اما چشم پوشی میکنن و براشون اون ویژگی ها و مزیت های ما خیلی پررنگ تره و به نوعی اینها مشتریای مدافعمان، هوادارمان، همه جوره به نوعی هر جا فرصت و موقعیتی پیش بیاد در مورد خدمات ما صحبت میکنن، در مورد محصولات ما صحبت میکنن و عملاً پای ما وامیستن. ریوینگ فن کاستمرها پای برند شما، هویت شما، تجربه‌ای که شما براشون خلق میکنین وامیستن و اینا به نوعی اون سفر مشتری رو به خوبی سپری کردن با یه خاطره خوب، با یه تجربه مثبت و چیزی که تو ذهنشون میاد یک ایمیج و یک تصویر و یک هویت زیبا از هویت برند شماست، برند شخصی شماست، برند کسب و کار شماست. آقای تام پیترز تقریبا میشه جز اولین آدماییه که در مورد پرسونال برند صحبت کرده و یک مقاله‌ای داره که یه بخش فرازهایی ازش رو در ادامه مرور میکنیم با هم. میگه We are CEOs of our companies, me incorporated. Your most important job is to be marketing the brand called you. میگه ما همه مدیر عاملای یک کمپانی هستیم که کمپانی کسب و کار خودمون اسم میگیره و مهمترین شغل و وظیفه‌ای که همه ما توی این جایگاه داریم اینه که برند خودمون و برندی که اسم شما نامیده میشه رو مارکتینگ کنیم. ما وظیفمون پروموت کردن و بازاریابی و توسعه برند شخصی خودمونه و همه ما مدیر عاملای یه بیزینسی هستیم که برند ما نام میگیره، برند الیاس احمدی نام میگیره، برند محمد تقی امیندین نام میگیره و اینا همه چیزایی که حول محور این صحبتایی که الان از اینجا به بعد داریم جلو میریم همش بیارین رو هویت برند خودتون، ببینین کجا میتونین ازش استفاده بکنین و چجوری روی هویت خودتون، رو برند شخصی خودتون بومی سازی و سوارش بکنین. چرا پرسونال برندینگ مهمه؟ چون ما با پرسونال برند شدن توی حوزه کاری خودمون میتونیم تمایز خلق بکنیم، میتونیم رهبر یه صنف بشیم، میتونیم مرجع بشیم، میتونیم فرصت‌های جدید رو به سمت خودمون
جلب بکنیم، میتونیم اعتبار ایجاد کنیم برای خودمون. یه پرسونال برند کسیه که آدما بیشتر روش حساب میکنن، آدما برای محتوایی که خلق میکنه، برای محصولی که خلق میکنه، برای شرکتی که مدیریت میکنه بیشتر ارزش قائل میشن. ما با پرسونال برندینگ میتونیم تمایز و تفاوت ایجاد بکنیم، میتونیم ارزش خلق کنیم، میتونیم افراد رو متوجه یک سری نقاط و ویژگی هایی بکنیم که سایرین از اونا غافل بودن. ما مسیج ها و پیام هایی که برند خودمون به دیگران میده رو میتونیم مدیریت بکنیم و اصلا باید مدیریت بکنیم. ما سبک دیده شدن خودمون رو میتونیم مدیریت کنیم. میتونم من تلاش کنم آدما، دانشجوام، شرکت کننده‌های وبینارم چه جوری منو ببینن، چه برداشتی از من داشته باشن، چه تعریفی پشت سر من قراره چی بگن، بعدن قراره تو نظرسنجی سمینار برن چی بنویسن. اینا همه مدیریتش و برنامه‌ریزیش دست خودمونه و اتفاقا اینجاست که ما برگ برنده رو داریم. یعنی فرمون دستمونه، فرمون تو ارتباط با مخاطبمون، با برندسازی شخصی دستمونه. باعث میشه بتونیم تو کارمون، تو حوزه شغلی خودمون، تو حوزه تولید محصول خودمون پیشرفت کنیم. رضایت شغلیمون طبیعتاً افزایش پیدا میکنه وقتی آدم سرشناس و مورد اقبال عمومی هستیم تو حوزه کاری خودمون. ارتباطات ما رو افزایش میده. پرسونال برند باعث میشه ما یک کلونی ایجاد بکنیم از آدمایی که دور ما جمع میشن، پیج ما رو فالو میکنن، تو سایتمون عضو میشن، برای کتاب ما ثبت نام، پیش خرید یا پیش ثبت نام میکنن، برای ورکشاپ ما، برای آموزش های ما، برای محصول ما صف میکشن و طبیعتا در نهایت میتونه برای ما پول ایجاد بکنه. پرسونال برند ولیو خلق میکنه، ارزش خلق میکنه، هم برای جامعه هم برای خود فرد. یه برای گیرنده هاتون، برای مخاطبین هدفتون، برای مخاطبین بالقوتون ارزش خلق میکنه، چون شما دارین یه کاری انجام میدین که طبیعتا برای جامعه و مخاطب هدفتون مفیده و در عین حال برای خودتون هم ارزش خلق میکنه، اعتبار میاره، عزت نفس میاره، اعتماد به نفس میاره، جایگاه شغلی میاره، اولویت تو انتخاب شدن میاره و تمام فعالیتایی که ما داریم انجام میدیم حول این محور میچرخه و همه اینا برای ما مهم، اهمیت داره. داریم برای اینا زحمت میکشیم، داریم برای اینا پول خرج میکنیم، داریم برای اینا عمر و وقتمون رو میذاریم. برای چی؟ برای اینکه توی جامعه خودمون پوزیشن ویژه‌ای داشته باشیم، درآمد بهتری داشته باشیم، منابع و فرصت‌ها رو به سمت خودمون جلب بکنیم و جذب بکنیم. آقای تام پیتر سال 1997 یه مقاله‌ای می‌نویسن به نام The Brand Called You Can't Move Up If You Don't Stand Out و میگه که اگر شما متمایز نشین، استند اوت نشین بین یک جامعه بسیار زیادی از آدمای خاکستری که همه مثل همه قد همن، شما بلند نشین، پا بلندی نکنین، یک گردنی بالا نکشین و خودتون رو نشون ندین، اگر شما بین یک جامعه 1000 نفره 10,000 نفره آدمایی که همه مثلا خاکستری، کت‌شلوار خاکستری و کراوات میزنن میان سر کلاس، یهو با یک لباس کژوال کلاسیک معمولی که حالا رنگ نارنجی داره یا مثلا خیلی شبیه این نیست که الان شما بخوای یک محصولی رو پرزنت بکنی نباشه، اونجا ممکنه تمایز شما داشته باشی. همین که مثل همه نباشی خودش میشه نقطه تمایز. همین که مثل همه صحبت نکنی یا محتوایی که میدی، محصولی که میدی یک کیفیت متمایزی داشته باشه یا یه جوری خلاقانه تر باشه، یه جوری جذاب تر باشه، بیشتر به درد آدما بخوره اصلا. یعنی به نوعی یک دردی رو بتونه دوا کنه و یک گرهی رو بتونه باز بکنه. اینا فرازایی از اون مقاله است. من اینا رو میخونم، حالا اگر موردی خاص، چون خیلی گویاست دیگه،
مورد خاصی بود من کنارش صحبت میکنم. آقای تام پیترز میگه شما یک برندین، صرف نظر از اینکه شغل شما چیه یا تو چه صنعتی فعالیت میکنین، شما یک برندین. برند شما هویت شما رو در دنیای تجارت و حرفه‌ای شما تعریف میکنه. یعنی اگر شما بتونین اسم خودتون رو، برند شخصی خودتون رو، هویت خودتون رو توی اتمسفر کسب و کار خودتون بولد و پررنگ بکنین، شما خیلی جلو میافتین. مسیری که یه نفر دیگه میخواد 10 ساله بره، یک برند شخصی، کسی که یه پرسونال برند متمایزی داره، 1 سال 2 ساله میره، 3 ساله میره. و این یعنی صرفه‌جویی در عمر و زمان، یعنی دریافت منابع بیشتر. میگه شما مسئول برند خودتونین، شما مسئول نحوه درک و قضاوت دیگران از برند خودتون هستین. شما باید به طور فعال برند خودتون رو مدیریت کنین تا مطمئن شین که تصویر مثبتی از خودتون ارائه میدید. تو صحبت‌های تعاریف خودتون هم از برند بود. ما برند خودمون رو مدیریت میکنیم تا تصویر مثبتی از برند خودمون ارائه بدیم. تصویر و ایمیج قوی، پررنگ و مثبت و عمیقی تو ذهن مخاطب از خودمون بسازیم. برندسازی با مارکتینگ فرق میکنه. جنس برندسازی یک صبر بیشتری میخواد، یک عمق بیشتری میخواد، یک به نوعی دید بلندتری میخواد. ما تو مارکتینگ بیشتر داریم کوتاه مدت و میان مدت نگاه میکنیم و توی برندسازی بیشتر داریم بلند مدت فکر میکنیم و اقدام میکنیم. تو مارکتینگ به این فکر میکنیم که آخر ماه چند تا کاستومر من دارم، چند تا مشتری دارم، چند نفر کتاب منو میخرن، چند نفر محصول منو میخرن، چند نفر میان از خدمات سالن زیبایی من استفاده میکنن، چند نفر اپلیکیشن منو نصب میکنن، چند نفر دوستا. اینا جنسش مارکتینگه. ولی تو برندینگ ما به این فکر میکنیم که چند نفر در مورد من چطوری فکر میکنن و اصلا من کجای زندگیشون و کجای ذهنشون قرار میگیرم. من خوش آمد میگم به دوستانی که جدیدتر به ما اضافه شدن. اگر تا الان خودتون رو معرفی نکردین، لطفا حتما بنویسین اسم فامیلتون و اینکه کدوم شهر هستین و تو چه حوزه‌ای دارین فعالیت میکنین که دوستان دیگه هم باهاتون آشنا بشن. برند شما باید برجسته باشه. در دنیایی که مملو از برندهای مختلفه، برند شما باید برجسته باشه تا مورد توجه قرار بگیره. شما باید نقاط قوت و ویژگی‌های منحصر به فرد خودتون رو شناسایی کنین و آنها رو در برند خودتون برجسته بکنین. داریم مقاله آقای تام پیترز رو، صحبت‌های آقای تام پیترز رو مرور می‌کنیم در مورد پرسونال برند. حتما مثال ببینید پرسونال برند زیاده دیگه. من الان بخوام اسم ببرم، شما از علی دایی بگیرین تا نمیدونم آقای بیژن که محصولات بیژن رو تولید میکردن، همه اینا پرسونال برند. هر مهران مدیری پرسونال برند، نمیدونم هر آدمی که توی حوزه شما بولد میاد تو ذهنتون، همایون شجریان، نمیدونم تو موزیک حالا پاپا یه جور، تو مثلا تو جاز و رپ و اینا افراد مختلف، یعنی هر کی بالاخره یه پرسونال برندی میاد تو ذهنمون دیگه. آقای گوریس تو آشپزی من میاد تو ذهنم، مثلا انقدر سالیان سال تو این حوزه داره زحمت میکشه. تو حوزه خیاطی مثلا شما ممکنه یه سری آدمو بیاد تو ذهنتون. تو حوزه مثلا فعالیت تو حوزه مثلا استارتاپ ها و کسب و کارهای آنلاین، مثلا برادران محمدی دیجیکالا ممکنه بیاد تو ذهنتون. اینا همه جنسش پرسونال برنده. این که تو اون لحظه ای که مثلا یه حوزه‌ای رو اسم میبری، کدوم آدم بولد میشه براتون. حالا هر کی تو زمینه کاری خودش دیگه. مثلا من خیلی همه رو که نمیشناسم، ولی مثلا اگر یکی به حوزه سوارکاری علاقه داشته باشه، خب یکی دو نفر سوارکار معروف میاد تو ذهنش دیگه. مثلا من به شنا علاقه دارم، مایکل فلپس مثلا سالیان سال قهرمان و نفر اول شنای دنیا بود.
یکی به بسکتبال علاقه داره، مایکل جردن میاد تو ذهنش مثلا، جزو قدیمیای معروفای حوزه بسکتبال. اینا اونایین که بولد میشن برای ما و تو ذهنمون میمونن و به سرعت ازشون اسم میذاریم. یه سری ویژگی‌های خاصی دارن که برای ما به نوعی جذابه و باعث میشه که ما اون آدم رو به اون صنعت، به اون صنف خاص وصلش بکنیم، یعنی ارتباط بدیم هویت برند اون آدم رو با اون صنف خاص. مثلا یه نفر خوشقوله، یه نفر مردم داره، یه نفر انسان دوسته، یه نفر نمیدونم آدمیه که توی برهه‌های زمانی خاص پشت مخاطبین خودش قرار گرفته و همه اینا میشن پرسونال برند. پس ما دنبال نقاط توجهیم، دنبال ایجاد ویژگی‌های منحصر به فرد و بولد کردن و پررنگ کردن اون ویژگی‌ها هستیم و می‌خوایم اینا رو برجسته کنیم و درست به شکل سالم پرزنت بکنیم برای مخاطبین هدف ما و برای جامعه مخاطبینمون توی رسانه‌های مختلف. آقای تام پیترز میگه برند شما باید معتبر باشه. برند شما باید معتبر باشه تا مورد اعتماد دیگران قرار بگیره. پس ببین هویت برند هدف قایش چیه؟ جلب اعتماده، جلب توجه و اعتماده. ما ممکنه با مارکتینگ بتونیم جذابیت خلق بکنیم، اما با پرسونال برندینگ باید اعتماد ایجاد بکنیم. گفتم یک نگاه بلند مدتی داریم بهش. یه پرسونال برند باید بتونه وعده های خودش رو عملی کنه و به تعهدات خودش پایبند باشه. این مهمترین چیزیه که مخاطبین ما از ما انتظار دارن و اصلی ترین چیزه واقعا. برند شما باید دائما در حال تکامل باشه، نباید ثابت بمونه. شما باید با توجه به دنیای در حال تغییر برند خودتون رو به طور مداوم ارتقا و تکامل بدید. یعنی چی؟ یعنی به این فکر کنیم که همینطور که دنیا داره جلو میره، صنعت تغییر میکنه، ابزارها تغییر میکنن، هوش مصنوعی میاد و روز به روز بافت فکری مخاطبین ما هم تغییر میکنه. توقعاتشون، انتظاراتشون، سلیقه‌شون، دغدغه‌هاشون، دردها و رنج‌هاشون، نگرانی‌هاشون، همه اینا داره تغییر میکنه. پس برند شخصی ما هم باید بتونه همینطور که ما داریم بزرگتر میشیم، بالغتر میشیم، سنمون داره میره بیشتر، خب جامعه ما هم داره همین اتفاق برش میفته. کما اینکه یک سری نیروهای بیرونی دیگه هم مثل همین هوش مصنوعی که الان اسمشو بردم داره رو جامعه اثر میذاره، داره سری دغدغه‌های جدید خلق میکنه، در این حال داره سری فرصت‌های جدید هم خلق میکنه، یه سری چالش‌ها ایجاد میکنه، یه سری منافع و منابع رو داره از ما دریغ میکنه و در این حال داره یک سری منابع و منافع جدید هم برای ما ایجاد میکنه و برای جامعه هدفمون هم داره همین اتفاق میفته. دو تا برند شخصی رو میخوایم با هم مقایسه بکنیم. تا اینجا کسی سوالی داره؟ اگر سوالی دارین بپرسین لطفاً. خب دو تا برند شخصی رو با هم مقایسه میکنیم. اولیش توی برندسازی شخصی فکر میکنم آقای استیو جابز یکی از معروفترین و کار درستترین برندهای شخصی هستن که اصلا یه مقداری جنس پرزنت کردن و معرفی پرسونال برند و اصلا برندینگ رو تغییر دادن با مدل‌های حضورشون و ارائه محصولشون و بالاخره تاثیرگذاریشون رو دنیای تکنولوژی با حضورشون به عنوان مدیر عامل شرکت اپل و فاوندر این شرکت. کسی که تا اون زمان رسم بود آدما وقتی میخواستن بیان توی یک سمیناری پرزنتی محصولی ارائه بدن بالاخره کت شلوار رو خیلی کلاسیک و رسمی لباس میپوشیدن و
آقای استیو جابز با یک اعتماد به نفس ویژه‌ای و یک نگاه متفاوتی شیوه حتی لباس پوشیدن رو هم تغییر دادن توی ارائه ها. سبک معرفی محصول رو تغییر دادن. تا قبل از ایشون بیشتر اینجوری باب بود که برندها، کسب و کارها، بیزینس ها می اومدن ویژگی های محصولشون رو میگفتن. آقای استیو جابز اومد تجربه‌ای که با برند اپل ما میتونیم داشته باشیم رو بیشتر بولد کرد و مزیت‌ها و چاره اندیشی هایی که برند اپل برای زندگی ما کرده رو اول میومد پرزنت میکرد. حالا محصولات دیگه، آیپاد و آیپد و همه اون محصولاتی که داشتن. نفر دومی که میخوایم با هم مقایسه کنیم کیه؟ یه حدسی بزنیم ببینم حدستون نزدیک هست. هیچ که حدسی نداره در مورد نفر دوم؟ هستین؟ من نمیدونم. آها، آقای امینی نوشتن بیل گیتس. دیگه کی؟ هم بنیانگذار اپل؟ نه این نیست. دیگه کی بگین؟ چه برندایی اصلا تو ذهنتون میاد از پرسونال برندای حالا داخلی بین‌المللی هر کی؟ جف بزوس؟ نه ایشون هم نیست. نفر بعدی که میخوام معرفی بکنم و ایلان ماسک هم نیست. نه ولی خب ببینید هر کدومتون توی حوزه یک اسمی اومد بالا. حالا بیشتر چون استیو جابز رو گفتم تکنولوژی محور اومد تو ذهنتون، ولی میخوام این آقا رو مقایسه کنیم با استیو جابز. کسی که با مدل لباس پوشیدنش، با سبک ارائهش، با حالا حضورش تو سوشال مدیا، با شیوه خاص خودش تونست میلیون ها یوزر و مشتری و فن و نمیدونم اینا ایجاد کنه برای برند خودش و عملاً با سبک معرفی و غذاهاش، با این حالا استایل نمک پاشیدن روی محصول و خلق یک تجربه متمایز تلاش کرد برند شخصی خودش رو برند جالب معرفی بکنه. برند شخصی خودش رو برند جذاب، حرفه‌ای، کار درست معرفی بکنه و خب طبیعتا سوشال مدیا به خصوص اینستاگرام خیلی به این آقا کمک کرده. می‌بینید شیوه عکساش، شیوه معرفیاش، مدل لباس پوشیدنش، سبک و استایلش، عینکش، همه اینها طبیعتا فکر شده است. خب امضای شخصی خودش رو میتونه داشته باشه تا حدی. میخوایم آقای استیو جابز و نصرت رو با هم مقایسه بکنیم. خب تعداد به نوعی چی بهش بگن شعب برندش بسیار زیاده تو کشورهای مختلف. البته چالشایی رو داشته جدیدن و خب یه سری بد اکسپریانس هایی هم مطرح شده ازشون توی سوشال مدیا و این دارم. ولی به طور کلی به واسطه حالا اون جنس برند میایم یک آدمی رو توی حوزه فناوری داریم مقایسه میکنیم با یه آدمی رو تو حوزه یک اسمال بیزینسی، اسمال برندی که تونسته توسعه پیدا بکنه و طبیعتا خب ژانر برندشون با هم متفاوته، عمق برندشون با هم متفاوته، ترنوول مالیشون با هم متفاوته، ولی تعمدن دو تا جنس بسیار متفاوت رو دارن با هم مقایسه میکنن. به لحاظ شخصیت خب آقای استیو جابز یک شوخ طبعی هوشمندانه ظریف و زیرکانه‌ای داره. جنس شوخ طبعی آقای مثلا شخصیت و اون حالا مدل شوخ طبعی آقای نصرت خیلی مستقیم‌تر، بولدتر، اغراق‌آمیزتره و خب توی مصاحبه‌هاشون و مدل آشپزیشون هم این دیده شده. توی کاراکتر آقای استیو جابز
تمایل به کنترل، کاریزما، یه مقداری حضور قاطعانه صحبت کردن، مسلط بودن به یه حوزه بیشتر دیده میشه که جنسش ممکنه یه مقداری تمایل به سمت دیکتاتوری تو حوزه خودش داشته باشه و توی آقای نصرت هم این حوزه هست با تو صنعت غذا و حالا اون ادعایی که خودشون دارن توی کیفیت. آقای استیو جابز یک کاراکتر مطمئن به خود، دارای عزت نفس رو داره. توی کاراکتر آقای نصرت یه مقداری شوآف و خودشیفتگی بولتره، پررنگتره. آقای استیو جابز اعتماد به نفسشون، اعتماد به نفس و حرکات با جستای خیلی درون سازی شده و ذاتیه، یعنی احساس نمی‌کنی داره شوآف میکنه، ولی خب جستای آقای نصرت یه مقداری این جنس رو داره، یعنی احساس میکنی که به نوعی حالا توی اصطلاحی که امروز تو سوشال مدیا یه مقداری ترند اداییه، یه مقداری جنسش اینه که البته باید در نظر داشته باشیم که صنفشون به لحاظ اون دسته شغلی و اون حالا اون ژانر مهندسی و فضای محصولات تکنولوژی و آیتی بیس رو اینور داریم با مثلا مقایسه میکنیم با حوزه غذا، یعنی اون چیز متفاوت، کاملا متفاوتی و خب طبیعتا پرسونال برند های متمایزی رو میطلبه. تو حوزه مهارت ها طبیعتا آقای استیو جابز به درک بسیار عمیقی از مدل محصول و حالا اون تجربه‌ای که میتونه ایجاد بکنه رو میاد پرزنت میکنه. آقای نصرت میاد حوزه آشپزی مانور میده، تکنیکاش، تسلطش و اون امضای آخرش رو که دیدین دیگه تو عکس‌ها. خب مهارت سخنرانی آقای استیو جابز بسیار بالاست. تو حوزه کاتگوری مهارت‌ها اگر داریم مقایسه میکنیم، آقای نصرت توی مدیریت زنجیره تأمین به شکلی پیچیده خب کارشو خوب بلد بوده، تونسته حوزه آشپزی و حالا تأمین مواد غذایی، استیک و مواد گوشتی غذایی رو خوب توسعه بده تو شعب مختلف تا حدی بتونه کیفیت محصولش رو توی یک بالانس خوبی نگه داره که البته میگم چالش‌هایی رو به تازگی داشته ایشون. اخبارش رو سرچ بکنید میبینید. جزئی نگری و استانداردهای سطح بالا از ویژگی‌های آقای استیو جابز بوده. تو آقای نصرت خب آشپز ماهری خودش رو پرزنت میکنه و شاید اون جنس لیدرشیپی که حالا ما از آقای استیو جابز سراغ داریم رو اینجا نبینیم. حالا مدلش یه مقدار متفاوت و جنسش متمایزه با هم. آقای نصرت توی ارائه غذا سعی میکنه نحوه ارائه غذا خلاقیت به خرج بده و خب یه سری کارا رو برای اولین بار دیدیم ازشون که حالا بعد یه مقداری فراگیرتر شده. و آقای استیو جابز توی ایجاد ساختارهای سازمانی توانمند، استفاده بهینه از استعدادها و آدمای متخصص مهارت داره. خب پیشنهاد میکنم یک فیلمی که زندگی نامه ایشون هست ببینین حتما، درسای خیلی ارزشمندی داره. فیلم فاوندر هم ببینین، فیلم مربوط به فاوندر برند مکدونالد و این فیلمی هم که زندگی نامه آقای استیو جابز، اون رو هم پیشنهاد میکنم حتما ببینین. اون فیلمی که آقای استیو جابز مربوط زندگی آقای استیو جابز رو من الان اسمش یادم نیست، نمیدونم حالا اسم اپل بوده یا چیز دیگه یا، ولی فیلم ارزشمندیه ببینید لازم. و اینکه تو مدل بازاریابیشون آقای استیو جابز خب بیشتر از رسانه‌های سنتی استفاده کرده، بروشورها، مجلات، نمیدونم تلویزیون، بیلبوردها و غیره که البته خب زمان زندگیشون هم باید در نظر داشته باشیم دیگه. خب تو سالهای اخیر اینستاگرام بیشتر پررنگ بوده و تونسته توسعه خیلی زیادی پیدا بکنه و مخاطب خیلی زیادی داشته باشه، ولی خب آقای نصرت متمرکز بوده روی محتوای ویدیویی وایرال شونده به خصوص تو فضای اینستاگرام. آقای استیو جابز اومده از کنفرانس‌های مطبوعاتی به شکل جذاب استفاده کرده و ارائه‌های متفاوتی داره که عکساشو دیدین تو ابتدا. و بیشتر آقای نصرت توی فضای سوشال مدیا بوده دیگه، جنسش مثلا مصاحبه و اینا کمتر.
یعنی حرکت‌های PR از جنس روابط عمومی رو توی هویت برند و برند شخصی آقای استیو جابز بیشتر می‌بینیم. آقای استیو جابز خب برای برند اپل تبلیغات خلاقانه داشته. آقای نصرت اومده همکاری با اینفلوئنسرها رو باز بیشتر به واسطه اینکه تو اینستاگرام فعالیت می‌کرده و می‌کنه به نوعی اینو بیشتر تجربه می‌کنه. و آقای استیو جابز خب همکاری با افراد مشهور رو برای معرفی برند اپل و خب طبیعتاً گرونتر رو برای برند اپل داشته. آقای نصرت محتوایی که جنسش سرگرمیه، جذاب، جالب و به نوعی مخاطب رو سرگرم میکنه رو بیشتر اومده بولد کرده. و خب همینجور که باز گفتیم آقای استیو جابز روی تبلیغات تلویزیونی خوب کار کردن، با توجه به اینکه خب اون دورم تلویزیون جایگاه بسیار ویژه‌ای داشته. و بعد هم می‌بینیم باز آقای نصرت جنسشون همکاری با اینفلوئنسر رو تو صنعت غذا و آشپزی بوده که این هم هوشمندانه و درست انتخاب شده به واسطه مدل مخاطبشون. و آقای استیو جابز تونسته یک برند قوی و وفادار، اون ریوینگ فن کاستمرز رو به معنای واقعی کلمه ایجاد بکنه برای برند اپل. و خب آقای نصرت هم از این ور خروجیش این بوده که تونسته شعب زیادی بزنه و تو سوشال مدیا هم مخاطبین به نوعی وفاداری رو تا حدی میشه گفت برای خودش ایجاد بکنه. ولی خب طبیعتاً جنس ریوینگ فن کاستمرزی که مخاطبین دو آتشه و اون هوادارهای ویژه‌ای که اپل تونسته ایجاد بکنه خیلی متفاوته با برند شخصی آقای نصرت، که اونم باز میگم به واسطه خود کاریزما و هویت برند آقای استیو جابز میتونه باشه. تو خلاقیت هم آقای جابز تونسته یک محصول با کیفیت، زیبا، کاربردی و یه مقدار از جنس لاکچری بودن ایجاد بکنه برای مدیرا و آدمایی که میخوان تاپ لول تو جامعه دیده بشن. و از این ور آقای نصرت اومده تو محصولش طعم‌ها رو اومده بولد کرده، با اون نمکی که میریزه بولد بودن طعم‌ها و متمایز بودن طعم‌ها رو اومده پرزنت میکنه. آقای جابز تجربه و اون یوزر اکسپریانس، تجربه کاربری عالی رو اومده به نوعی روش مانور میده. و آقای نصرت غذاهای جدید و منحصر به فرد به خصوص حوزه استیک و غذاهای گوشت قرمز. و خب سایر مواردم دیگه حالا میشه گفت باز از جنس تفاوت و تمایز برند این آدم هست. ببینید مثلا من چند تا دیگرم مثال بزنم. تو بخش اصالت آقای جابز مورد تایید اکثر افراده، ولی اصالت برند شخصی آقای نصرت جای بحث و صحبت داره. یعنی اونقدر که ما برند شخصی آقای جابز رو یک برند اصیل و عمیق میدونیم، طبیعتاً در مورد نصرت همچین دیدگاهی نمیشه داشت. بعضی آدم‌ها آقای جابز یه نابغه و یک رهبر تو حوزه تکنولوژی میدونن، ولی خب در مورد آقای نصرت بعضیا گفتم یه آدم شوافی ادایی اینا ازش مثلا یاد میکنن، اینجوری یاد میکنن. آقای شمابادی نوشتن در مقایسه این دو برند شخصی فراگیرتر بودن محصول اپل در کنار سایر ویژگی‌هاش میتونه به وفاداری بیشتر مشتریاش کمک کرده باشه. خب طبیعتاً دیگه، چون جنس اون محصول این هست. یعنی شما تو هر مارکتی بری، مارکت منظور فروشگاه موبایل و تکنولوژی بری، محصولات اپل و شعبش تو همه کشورها هستن، ولی خب طبیعتاً شعب مثلا رستوران نصرت و همه جای دنیا شاید تمام شهرها نداریم دیگه، این هست. و میگم من هم ابتدا گفتم که خیلی این دوتا برند اصلا اقلیمشون با هم متفاوته، ولی عمدن این دوتا رو کنار هم گذاشتم که بتونیم حتی از دیدگاه اصالت برند شخصی هم اینا رو با هم مقایسه بکنیم. از دیدگاه استفاده از تکنولوژی و کانال‌های رسانه‌ای مختلف هم اینا رو مورد به نوعی واکاوی قرار بدیم، چون جنسشون با هم از این نظر متفاوته. از نوع دید مخاطب دو تا زاویه مختلفی رو ما داریم نسبت به آقای نصرت. گفتم اینجا ما
در مورد اصالت آقای نصرت حرف و حدیث زیاده، ولی در مورد اصالت و اون پرسونال برند و کاریزمای برند آقای جابز واقعا میشه گفت یک بخش زیادی از مردم دنیا میتونن هم نظر باشن که یه آدم کاریزماتیک که تاثیرگذار تو حوزه صنعت خودش. و خب هر دو هم تونستن برند جهانی خلق بکنن، حالا یکی تو حوزه رستوران و غذا، یکی تو حوزه تکنولوژی. و خب مثلا یک سری ارزش‌های متمایزی هم هر کدوم دارن. مثلا استیو جابز تو حوزه نوآوری، طراحی زیبایی، نمیدونم تجربه کاربری عالی و ایجاد تغییر توی جهان اومده مانور داده. ارزش‌های آقای نصرت این بوده: سخت‌کوشی بوده، تعهد به کیفیت بوده، سرگرم کردن مردم، بازیگونگی و اون لذت بردن از طعم و لحظه حال و لذت بردن از زندگی رو به نوعی جزء ارزش‌های اصلیش قرار داده. میراثشون هم مثلا برای آقای جابز شرکت اپل بوده، محصولات انقلابی و متفاوت و متمایز بوده با کیفیت متمایز و تأثیر ماندگار بر صنعت فناوری از میراث آقای استیو جابز بوده. و برای نصرت رستوران زنجیره‌ای موفق خودشون، برند شخصی قوی، تأثیر ماندگار بر صنعت آشپزی. و برای هر دو هم عملاً میشه این رو در نظر گرفت که ترنول مالی خوبی تونستن ایجاد بکنن، هر کدوم حالا تو ابعاد صنعت خودش. ما برای اینکه یک برند شخصی بسازیم با یک سری سوال‌هایی مواجه میشیم. اینکه من کیم؟ خودم رو چطوری تعریف میکنم؟ چیا برام مهمه؟ ارزش‌های من، اون اولویت‌های من چیه؟ جایگاه من تو جهان کجاست و چه نقشی رو دارم ایفا میکنم؟ چه ارزشی رو من دارم خلق میکنم و یا قرار خلق بکنم؟ مأموریت من در تو زندگی قراره چی باشه؟ چه گرهی رو قرار باز بکنم و برای آدمایی که با من قرار هم مسیر بشن چه حرفی برای گفتن دارم؟ چشم انداز من تو زندگی چیه؟ حرف حساب من چیه؟ مکالمه من با مخاطبین خودم تو دنیای واقعی و مجازی چی میتونه باشه؟ چی میخوام بگم؟ و ویژگی‌های منحصر به فرد، انحصاری و بارز من چیا هستن؟ اینا میشن سوالای پایه‌ای که من وقتی میخوام شروع کنم مدیریت کنم و مهندسی کنم برند شخصی خودم رو، از خودم سوال میکنم و اینا همه کمک میکنه که من بتونم یک واکاوی خودم از اینکه الان کجای مسیر برندسازی شخصی هستم داشته باشم. و حالا نمیدونم تو اسلایدهای بعدیمون بود یا نگذاشتم، ما از اون لحظه‌ای که به دنیا میایم، تو کارگاه قبلی من گفتم، ما از اون لحظه‌ای که به دنیا میایم برند شخصی ما به شکل ناخودآگاه داره ساخته میشه. یعنی ما چه بخوایم چه نخوایم مشغول ساختن برند شخصی خودمون هستیم به شکل ناخودآگاه. توی این تیپ کارگاه‌ها و توی این مدل وبینارهایی که من در خدمتتون هستم که الان به نوعی داریم با هم یک مسیر رو طی می‌کنیم، می‌خوایم ببینیم چطوری باید آگاهانه این کار رو بکنیم. چرا باید آگاهانه این کار رو بکنیم؟ چرا باید فرمون مدیریت برند شخصیمون رو خودمون دستمون بگیریم و این رو نذاریم ناخودآگاه اتفاق بیفته؟ به این خاطر که وقتی ما خودآگاه این کار رو میکنیم و یه جورایی مهندسیش میکنیم، خود به خود خودمون هم لول اپ میکنیم، روی توسعه برند خودمون هم داریم کار میکنیم، خودمون رو فردی به نوعی متعهدتر معرفی میکنیم و ایجاد میکنیم. چون من که نمیتونم یا آدم شلخته باشم، خب، اما بیام ولیویی که خلق میکنم دیسیپلین باشه. پس اول باید دیسیپلین رو درون سازی بکنم برای خودم اگر میخوام برند شخصی من این رو معرفی بکنم. من نمیتونم یه آدمی باشم که مطالعه نکنم، به روز نباشم، اما برند شخصی خودم رو یه برند شخصی معتبر آپدیت معرفی بکنم. وقتی در مورد روندهای مارکت نمیدونم، در مورد اختراعات جدید نمیدونم، محصولات جدید رو نمیشناسم، حرف جدیدی برای گفتن ندارم تو جامعه بیزینس خودم. حالا هر کسی نسبت به اون فضایی که داره فعالیت میکنه. پس من لازم دارم برای استند اوت کردن و متمایز شدن با هدف موواب کردن که توی اون اسلاید قبل از قول آقای
تام پیترز داشتیم، باید اول خب خودم رو لول اپ بکنم که بتونم استند اوت بشم، متمایز بشم، که بتونم با این متمایز شدن موافق بکنم، یک تارگت های جدیدی بزنم، رشد جدیدی برای خودم خلق بکنم، برای کسب و کار خودم یه رشدی ایجاد بکنم. یا اگه معلمم، کوچم، منتورم، مشاورم تو حوزه بیزینس خودم، اگه گرافیک دیزاینرم، اگر نمیدونم یک مارکتری هستم که حوزه دیجیتال مارکتینگ یا مثلا استراتژی مارکتینگ دارم کار میکنم، استراتژیک مارکتینگ دارم کار میکنم، خب اینجا چجوری باید خودم رو بولد بکنم تو جامعه؟ اول این سوالا رو از خودم میپرسم و سوالای بسیار زیادی که تو کارگاهمون با هم دیگه کار میکنیم. پس مسیر پرسونال برند از یک خودشناسی و خودکاوی عمیقی میگذره که اینجا تو این اسلاید روی خودشناسی رو زبدر زدم، دارم میگم که ما باید خودکاوی بکنیم، بیشتر از این که صرفاً بشناسیم باید بکاویم خودمون رو. آقای دکتر سوئیس میگه که امروز شما هستید که واقعی تر از واقعی است. هیچ انسانی زنده ای نیست، هیچ انسان زنده ای نیست که شما تر از شما باشد. من، شما، خانم ولیزاده، آقای اسدآبادی، آقای باریکان، آقای امیندین، خانم عظیمی، آقای شمابادی، آقای آقاجانی، خانم میرغفاری، آقای سیدین آزاد، خانم ملکی، آقای کامی و تمام دوستانی که حالا توی این وبینار هستیم، ماها هممون آدم‌هایی هستیم که نسخه کپی و مشابهی نداریم. من الان کجا میتونم یک آدمی شبیه استیو جابز رو بیارم با آقای نصرت مقایسه کنم؟ کجا شاید آدم شبیه نصرت رو میتونم بیارم با استیو جابز مقایسه کنم؟ هر کدوم کاراکترها و هویت، برند آیدنتیتی، هویت برند ویژه خودشون رو دارن. برند آیدنتیتی، هویت برند، اون چیزایی که ما رو متمایز میکنه، شما رو شما میکنه، شمای واقعی، شمای اصیل، شمای متفاوت، شمای متمایز رو توی فضای فعالیت و کسب و کار خودتون برد و پررنگ میکنه. اینا چیان؟ بهش فکر کردین که واقعا کی هستین؟ چطور آدمی هستین؟ چه ویژگی هایی دارین؟ و اصلا چی باعث میشه آدم ها با شما وارد دیالوگ و گفتگو و تعامل بشن؟ ما خودکاوی میکنیم که اون خود واقعی و اصیلمون بیاد بالا، اصالت واقعی و اون ویژگی های متمایز خودمون رو کشف بکنیم. اون تعهد، اون ارزش آفرینی، اون کمک دهی به دیگران، همه اینا جنسش چیه؟ جنسش داشتن یک برند شخصی معتبره که میتونه اعتماد آدما رو بخره. بهای اعتماد آدما رو میتونه این برند شخصی پرداخت کنه. یک کارتون باید بگم، نمیدونم انیمیشن باید بگم، حالا اینا رو ما قدیما کوچیک بودیم به این تیپ چیزا انیمیشن ها میگفتیم کارتون دیگه. اون زمان کلمه انیمیشن فکر میکنم از بعد از شرک و نمو و نمیدونم اینجور کارتون ها بیشتر انیمیشن و انیمه بولد شد. اینا دیگه مثلا انیمیشن های دو بعدی بود که قدیم‌ترا پخش میشد. فکر کنم بچهای دهه 70 به بعد دیگه انیمیشن های سه بعدی رو بیشتر میتونستن ببینن. من قطع شدم. آقای شمالی نوشتن قطع شدم. ویژگی‌های انحصاری واقعا اینجوری خب تو ذهنم نیست که الان منظورتون از ویژگی انحصاری کجای صحبت منه. چقدر قطع شد دوستان؟ بقیه هم نداشتین صدا و تصویر منو؟ دوستان بزرگواری که توی وبینار هستین و بیدارم هستین و خوابتون نبرده بگین به من اوکی بوده. خب آقای شماوادی یه تیکه شما احتمالاً دیسکانکت شدین. خب بسیار عالی. آره
خیلی هم عالی. داشتم میگفتم دیگه، ما داریم در مورد خود اصیلمون صحبت میکنیم، اون خودی که تو جامعه به عنوان یک دیجیتال مارکتر، به عنوان یک ادوایزر، مشاور، به عنوان یک کوچ، به عنوان یک آدم متخصص شناخته میشیم. یک جمله از آقای دکتر سوئیس خوندیم که اینجا میبینیم دیگه، من دوباره نمیخونم. و هدفمون اینه که توی گام اول تو توسعه برند خودمون بیام یه خودکاوی هویت فردی ببینیم. آقا اصلا تا الان که من تو سن X هست قرار گرفتم، تو همین تایم، یا مثلا من خودم 17 اسفند تولدمه، خب از الان میتونین خودتون رو آماده کنین که به من اون زمان انرژی مثبت بفرستین. 17 اسفند های شماباده اون به این فکر کنم که از لحظه تولدم تا 17 اسفند امسال، هر کدومتون تا تولد خودتون تو سال، حالا باقی مونده سال یا سال آینده، چه کاراکتری ساختیم از خودمون، چه دستاوردهایی داشتیم، چه توانمندی‌هایی خلق کردیم، چه دوره‌هایی دیدیم، تو این دوره‌ها چیا یاد گرفتیم. و ممنون از شما، مرسی از تبریکتون. و با چه آدمایی وارد تعامل شدیم، کیفیت آدمایی که با ما در ارتباطن چجوریه. یعنی اگر من بخوام یه سری ویژگی‌ها توی آدمای اطرافم، توی مثلا 5 تا سطح مختلف، 5 تا ویژگی از 3 تا 4 تا 5 تا دوست خودم بگم، این ویژگی‌ها چه ویژگی‌هاییه؟ آیا ویژگی‌هایی هست که دوست دارم جامعه من رو با همون ویژگی‌ها ببینه؟ آیا این ویژگی‌هایی هست که جامعه بابتش برای من هزینه بده، برند منو معتبر میکنه؟ آیا جامعه افراد نزدیک من جامعه اصیلی هستن؟ یا جنس اصالتشون اون جنس اصالتی که من از خودم انتظار دارم هست یا نه؟ داشتم از این کارتون توتولاک پشته میگفتم، توتر ترتل. فکر میکنم حدودش 50-60 سال پیش پخش میشده. توی هیستوری یا اون تاریخچه‌ای که نگاه میکردم، فکر میکنم MBC پخش میکرده. و خب داستان از این قراره که این توتولاک پشته میاد پیش مستر ویزارد، آقای جادوگر، و هر بار بهش میگه که من اینی که هستم و دوست ندارم، منو مثلا تبدیل به یه چیز دیگه بکن. یه بار نمیدونم تبدیل به یک ملوانش میکنه، یه بار تبدیل به فضانورد میشه، یه بار تبدیل، و هر بار با یه سری چالش ها و نارضایتی ها، عدم رضایت های عملا روبرو میشه تو هر کاراکتری که این آقای جادوگر تو اون کمکش میکنه اونو تجربه بکنه. و خب هر بار دوباره کمک میخواد که منو برگردون، اینو نمیخوام، این آدمی شد، این حالا لاک پشتی که شدم، این جایگاهی که الان پیدا کردم و نمیخوامش. و هر بار این عبارت رو میگه آقای جادوگر، میگه او همان است که هست، نه آن است که نیست. و باز برمیگردیم به همین تعریفی که از دکتر سوئیس داشتیم که میگه امروز شما هستید که واقعی تر از واقعی است. هیچ انسان زنده‌ای نیست که شما تر از شما باشد. یعنی آقا ما تو اون جایگاهی که هستیم باید حالمون خوب باشه. ما برای اون جایگاهی که هستیم مثلا آفریده شدیم، اونو باید پیدا بکنیم که چه رولی و چه برندی رو قرار تو جامعه خلق بکنیم. لطفاً برند شخصی رو با شهرت صرفاً یکی ندونیم. خیلی آدما مشهور میشن اما برند شخصی نیستن. بازیگرای زودگذر، برند، افرادی که میان یه بازی میکنن، زود شناخته میشن، واو مثلا فلان، ولی بعد فراموش میشن. میدونی منظورم چیه؟ یعنی مثلا الان یک تو فوتبالیست آقای علی دایی فراموش نمیشه، توی کشتیگیر آقای تختی فراموش نمیشه، توی نمیدونم اساتید موسیقی یا برندهای شخصی، برندهای معتبر حوزه موسیقی، استاد بزرگ استاد شجریان فراموش نمیشه. یک پوزیشن خاصی دارن اینا.
و اون جای درسته رو پیدا کردن. اینکه کجا قرار بگیرن میتونن بدرخشن، میتونن مفید باشن، میتونن اثرگذار باشن. آقای دایی الان یه کارآفرین، بیزینسمن، نمیدونم برند ممکنه لباس داشته باشه، برند غذایی داشته باشه، چیزای مختلف، الان دقیقش رو نمیدونم، اما هیچ کدوم از ما ایشون رو به این اسم نمیشناسیم. ایشون رو به اون جایگاه و دستاوردها و اون ویژگی‌های اخلاقی ویژه‌ای که تو فضای فوتبال داشت ما میشناسیم. آقای مهران مدیری همینطور، الان مثلا برند عطر اتکلون داده ایشون، ولی چند نفر ایشون رو به برند عطرش میشناسه؟ همه ما کاراکتر ایشون رو تو فضای تلویزیون و سینما به عنوان یه برند شخصی میشناسیم، نه تو حوزه عطر اتکلون. باز آقای بیژن رو ما همه تو حوزه فشن و مد و بالاخره برند ویژه ایشون تو این فضا میشناسیم. پس تونستن جایگاه و جاشون رو پیدا بکنن. فرایند برندسازی شخصی در کنار تمام سختی‌هاش به شما امکان مالک شدن و زیستن خود واقعی و اصیلتون رو میده. تعمداً فرایند رو با یک عالمه الف گذاشتم، به این خاطر که یک مسیر کوتاهی نیست. من قندم داره میفته، باید یه دونه خرما با عزتون بخورم. یه سری تجهیزاتی رو ما از قبل آماده گذاشتیم. فرایند برندسازی شخصی در کنار تمام سختی‌ها و بلند مدت کار بردن‌هاش به ما این امکان رو میده که خود واقعیمون رو زندگی کنیم، خودی که باهاش حالمون خوبه، خودی که بهمون کمک میکنه اون معنای واقعی و تعریف واقعیمون رو از زندگی رو زیست کنیم و به دیگران این رو منتقل بکنیم. اون تعاریف و مفاهیمی که به ما کمک میکنه من الیاس احمدی به عنوان یک ایکس رولی تو جامعه، حالا میتونه معلم باشه، میتونه یه مارکتر باشه، یه مشاور باشه، هر کسی تو جایگاه خودش، بتونم یه خود بهتری رو پرزنت بکنم. و قبل از اینکه یه خود بهتری رو پرزنت بکنم، یه خود بهتری رو اصلا بسازمش. رشد فردی، توسعه فردی اگه قرار باشه یک مفهوم زرد روانشناسی باشه تو فضای سوشال مدیا و 4 تا ویدیو ازش نگاه بکنیم، خب هیچ تأثیری رو زندگی ما نداره. اما وقتی میاد تو قاب و چارچوب برند شخصی و هویت برند، ایجاد هویت برند شخصی، ایجاد هویت متمایز، ایجاد هویت اثرگذار، ایجاد یک نقش متمایز گره‌گشا تو جامعه معرفی میشه، اونجا رشد فردی و توسعه فردی تازه مفهوم پیدا میکنه. جایی که من حالم با خودم خوبه و جامعه هم از این خوب بودن من نفع میبره و بابت نفعی که میبره، بابت ارزشی که از من دریافت میکنه، طبیعتاً پولشو، وقتشو، انرژیشو، خیلی چیزاش، توجهشو به من اختصاص میده. الان شما 2 ساعت از زندگیتون رو دارین صرف صحبتای من میکنین، این ارزشمنده دیگه. و لابد یه چیزی هم دارین یاد میگیرین، یه چیزی هم داره بهتون منتقل میشه. بعضی از شما دوستان که اسمایی که من میبینم چندین و چند بار تو وبینارهای مختلف ما شرکت کردین. خب این برای من ارزشمنده. اینجا داره به من چی نشون میده؟ یک جایی رو نشون میده، نقطه‌ای رو نشون میده که علاوه بر این که من خب یه سری چیزایی رو تجربه کردم و یاد گرفتم، حالا این تجربه میتونه به دیگران هم منتقل بشه و یک ارزشی خلق بشه و یک تجربه‌ای ایجاد بشه و این تجربه اگر طبیعتا خوب باشه، شما هم به مرور تبدیل به لویال آدینس من میشین، مخاطب وفادار من. تعمداً نگفتم کاستومر، به این خاطر که ممکنه من و شما بده بستون مالی با هم انجام ندیم. شما تو وبیناری که دارن شرکت کردن، خیلیاتون دوستانی که
به خصوص زود هنگام اومدن هزینه پرداخت نکردن. درسته؟ پس بده‌رسون مالی نبوده، ولی این همراهیه یک همراهی اثر. شما ممکنه بعداً بشین فالوور پیج اینستاگرام من، 2 روز دیگه برندای مثلا برند غذایی ما که معرفی بشه ممکنه بشین یکی از خریداران برند غذایی من، و این به واسطه اعتمادیه که بین من و شما ایجاد شده. 2 روز دیگه شما یک خدمتی، یک محصولی رو خلق میکنین که من میشم کاستمر شما، من میشم ریوینگ فن کاستمر شما، مخاطب و مشتری هوادار شما، چون اینجا یک نقطه تمایزیه.